سلام. امروز میخوام پنیر خامه‌ای درست کنم. بریم با هم مراحلش رو ببینیم. 3 کیلو شیر محلی رو میذارم روی شعله تا به دمای جوش برسه. شیر به جوش اومده، زیر شعله رو کم میکنم و 10 دقیقه زمان میدم تا ملایم بجوشه. بعد از 10 دقیقه که ملایم جوشید یه مقدار شیر برای آخر کار کنار میذارم. به شیر در حال جوش سرکه اضافه میکنم. مقدار سرکه به این صورت هست که به ازای هر 1 لیتر شیر 4 قاشق غذاخوری سرکه اضافه میشه. توی قابلمه 3 لیتر شیره که بهش جمعاً 12 قاشق غذاخوری سرکه اضافه میکنم. در قابلمه رو میذارم حدوداً 1 دقیقه با شعله بالا بجوشه تا قشنگ پنیرش جدا بشه. بیشتر از 1 دقیقه نباشه که پنیر سفت میشه. این الان آماده است. زیر قابلمه رو خاموش میکنم. آب پنیر رو میگیرم. البته نیازی نیستش که آب پنیر به طور کامل رد بشه. همین اندازه آب پنیر گرفته بشه کافیه. مقدار نمک بستگی به ذائقه داره. برای این مقدار پنیر 1/2 قاشق چایخوری نمک زدم. کره 40 گرم. 3 الی 4 قاشق شیر اضافه می کنم که به 1 دست شدنش کمک میکنه.
کره و پنیر کامل با هم ترکیب شدن و چقدرم بافت نرم و لطیفی داره. این پنیر به خاطر کم نمک بودنش تاریخ مصرفش کوتاهه. برای همین به مقدار کم درست میکنم که تازه به تازه مصرف بشه. تا اینجا چطور بود؟ اگر خوشتون اومده ویدیو رو لایک کنید که لایک شما باعث دلگرمی منه. اگرم تا حالا سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو از این کانال ببینید. میذارمش توی یخچال، وقتی که خنک شد استفاده میکنم.